دوستان سلام. توی ویدیو میخوایم با هم دیگه ببینیم که اگر توی یک سناریویی نیاز داشتیم که برای جوین بین جداولمون از اپراتور اور یا همون شرط یا استفاده کنیم این کار رو انجام ندیم. در ادامه روش جایگزینش رو میبینیم که کوئریمون رو به چه شکلی بنویسیم که همون نتیجه رو بگیریم، ولی خب قطعا با پرفورمنس خیلی بهتری. سپس با هم سعی میکنیم پلن اجرای کوئری هامون رو ببینیم و بفهمیم چرا یک کوئری ممکنه سریعتر اجرا بشه و کوئری دیگری کندتر اجرا بشه. یک مثال فرضی برای این مورد میتونه حالتی باشه که ما یک جدولی داریم که یک فیلد تایپ در این جدول وجود داره و میخوایم به طور مثال بر مبنای مقادیر مختلف این فیلد تایپ با فیلدهای متفاوتی در جدول مقصدمون جوین داشته باشیم. برای منظور من یک جدول دیتا تیبلی میسازم که طی این کوئری 500,000 رکورد در این جدول اینسرت میکنم که اگر بخوایم محتوای این جدول رو یه نگاه مختصری بهش داشته باشیم میبینیم که یک ستون آیدی از نوع آیدنتیتی ایجاد کردیم، یک ستون کد یک ستون کد 2، یک ستون و در نهایت ستون ولیو. اگه فرض بکنیم یه جدول دیگه به نام جدول واسط یا همون اینترمدییت هم ایجاد بکنیم که من طی این کوئری 1000 رکورد در این جدول اینسرت میکنم و محتواش هم بخوایم با هم دیگه نگاه بکنیم، این جدول هم یک ستون آیدی داره، یک ستون تایپ و که بر مبنای این ستون تایپ ما قرار هست فیلد متناظرمون رو در جدول دیتا برای جوین مشخص بکنیم. به طور مثال اگر مقدار ستون تایپ مقدار 2 بود، ما قرار هست در جدول دیتا تیبل با ستون کد 2 جوین زده بشه و اگر مقدار فیلد تایپ 1 بود قرار هست با ستون کد 1 جدول دیتامون جوین زده بشه. بریم سراغ اجرای کوئری اصلیمون. فقط در ابتدا به من اجازه بدید که من کش اینتلیسنس SSMS رو بروز بکنم. اگر بخوایم در ابتدا یه نگاه اجمالی به ساختار داده هامون در این جدول یک بار دیگه داشته باشیم، میبینیم که در جدول اینترمدییت ما مجموعاً 1000 رکورد داریم که 493 موردش از نوع تایپ 1 و 507 رکوردش از نوع تایپ 2 هست و همونجور که میبینید در جدول دیتا تیبل هم 500,000 رکورد ذخیره شده. اگر قبل از اجرای کوئریمون بخوایم یه نگاهی به وضعیت ایندکس های جداولمون هم داشته باشیم که ابتدا من جدول اینترمدییت رو بررسی میکنم، میبینیم که در حال حاضر تنها بر روی ستون پریماری کی یا همون ستون آیدیمون یک ایندکس از نوع کلاسترد ایجاد شده و جدول دیتا تیبل هم اگر بخوایم مشاهده کنیم میبینیم که در این جدول هم به همین صورت فقط یک ستون آیدی ایجاد شده. ما در ابتدا میخوایم تستمون رو در حالتی انجام بدیم که بر روی فیلدهای درگیر در جوین هیچ گونه ایندکسی ایجاد نکردیم. برای مشاهده این پنجره هم که میبینید روی هر آبجکتی قرار بگیریم، حالا اینجا تیبلمون هست و کلیدهای آلت و F1 رو بزنیم این پنجره نمایش داده میشه که در حقیقت معادل همون استور پروسیجر SP underline help هست. اگه بریم سراغ اجرای کوئریمون، همونطور که میبینید یک کوئری ساده هست که قراره جوین بین
جدول اینترمدییت و جدول دیتا رو برقرار کنه. شرط جوین هم بدین صورت هست که اگر فیلد تایپ مقدار 1 داشت، ستون کد با ستون کد 1 جدول دیتا، یا اگر تایپ ما تایپ 2 بود، ستون کدمون با ستون کد 2 جدول دیتا جوین زده بشه. همونطور که میبینید 2 تا شرط ساده با اپراتور اور با هم ترکیب شدن و گفتیم که این مدل باعث کندی فراوان در کوئریمون خواهد شد. من در ادامه کوئری رو اجرا میکنم، فقط چون کوئری زمان بر هست این قسمت ویدیو رو با سرعت بالا پخش میکنم که وقت ویدیو هم گرفته نشه. فقط قبل از اجرای کوئریمون هم اجازه بدید که من اکزیکیوشن پلن رو هم فعال بکنم که بعدش با هم بررسی نحوه اجرا رو هم داشته باشیم. همونطور که مشاهده میکنید بالای 2 دقیقه اجرای این کوئری فقط برای تعداد 1000 رکورد تمام بود و جدول اینترمدییتمون 1000 رکورد داشت و چون رکورد تکراری هم در جدول دیتا نداشتیم، انتظار داشتیم که خروجی ما همین 1000 رکورد باشه که البته بهای سنگینی برای این 1000 رکورد در اینجا دادیم. اگه بخوایم با همدیگه پلن اجرا هم بررسی بکنیم، فقط من در ابتدا این پلن رو ذخیره بکنم، شاید در ادامه بهش نیاز پیدا کردیم. البته تو این ویدیو قصدی برای آموزش موضوعات مرتبط با اکزیکیوشن پلن نداریم، فقط من سعی میکنم یک سری موضوعات رو که البته امیدوارم ساده هم بتونم بیان کنم اشاره کنم که بتونه کمک بکنه به دلایل و چرایی موضوع مورد بحثمون. مواردی که اینجا وجود داره و باید بهش توجه بکنیم، جدول بیرونیمون یا آترمون، در این مثال جدول اینترمدییت، به همراه جدول درونیمون یا اینر جدول دیتا در این مثال. اینجا اسکیول سرور از اپراتور نستد جوین یا نستد لوپ برای جوین بین این جداول استفاده کرده. الگوریتم‌های دیگه‌ای هم برای جوین مثل مرج جوین و هش جوین هم وجود داره که هر کدوم از این الگوریتم‌ها کاربردها و شرایط متفاوتی دارند. اگر بخواهیم درباره الگوریتم نستد صحبت بکنیم، الگوریتم نستد در حقیقت به ازای تک تک رکوردهای جدول بیرونیمون یا در این مثال جدول اینترمدییت که 1000 رکورد داره، اپراتوری که در جدول اینرمون، در این مثال جدول دیتا تیبلمون مشخص شده را اجرا میکنه. این اپراتورها میتونن کیلوکاپ باشن، رولوکاپ باشن، ایندکس سیک باشن، یا در این مثال ایندکس اسکن باشه که به معنای بررسی کل ایندکس هست که اینجا چون ایندکسمون کلاسترد ایندکس هست پس کل داده های جدولمون بررسی میشه که ما 500,000 رکورد در جدول دیتامون وجود داره. پس اگر این 500,000 رکورد را 1000 بار بخواهیم بررسی بکنیم میرسیم به همین 500 میلیون رکوردی که اینجا بررسی شده که خب دلیل کندی کوئریمون هم مشخص میشه همینجا. حالا روش درست چی هست؟ اگه ما به همچین سناریویی برخوردیم چه کار باید انجام بدیم؟ روش صحیح این هست که باید ما دو قسمت شرطی جوینمون رو که با استفاده از یونیون به دو قسمت مجزا تقسیم بکنیم، یعنی بر مبنای شرط اوری که اینجا نوشتیم
ما دو شرط متفاوتمون رو در دو سلکت متفاوت که با یونیون از همدیگه تفکیک شدن و نتایجشون قراره با هم ترکیب بشه مجزا بکنیم. یعنی در حقیقت همین شرط هایی که اینجا گذاشتیم رو مجزا در دو سلکت متفاوت می نویسیم. اگه من این کوئری هم اجرا بگیرم میبینیم خب خیلی سریعتر بابت 1000 رکورد به ما خروجی داد، با وجودی که هنوز ما ایندکسی هم روی این جدول تعریف نکردیم، ولی در اینجا خروجی خیلی سریعتری در مقایسه با اجرای قبلی گرفتیم. یه نگاهی هم اگه بخوایم به پلن اجرا داشته باشیم و مجددا من یک ذخیره‌ای بگیرم، میبینیم که دو سلکت مجزای ما در قسمت بالا و پایین نمایش داده شده و خروجی این دو سلکت با استفاده از اپراتور کانکیتنیشن که همون یونیون هست داره با هم دیگه ترکیب میشه. اینجا میبینیم که اسکیول سرور از الگوریتم هش جوین استفاده کرده برای جوین بین جداولمون. تو مدل هش در حقیقت برای فیلدهای درگیر در جوین یک کد هش ساخته میشه که اسکیول سرور با مقایسه این کد هش تشخیص میده کدومی که از ردیف‌های جداول مختلفمون در شرط جوین با همدیگه برابر هستن. تو این مدل چون ما هنوز ایندکسی روی فیلدهای درگیر در جوینمون بر روی جدول دیتا نداریم، میبینیم که یک بار برای سلکت بالامون و یک بار برای سلکت پایینمون کامل ایندکس اسکن اتفاق افتاده که در مقایسه با مدل قبلیمون که 1000 بار اسکن کامل ایندکس اتفاق افتاده بود، خب خروجی سریعتری ما اینجا داریم. سوالی که ممکنه اینجا پیش بیاد اینه که آیا الگوریتم هش جوین از الگوریتم نستد لوپ بهتره؟ خیر، هر کدوم از این الگوریتم ها کاربردهای خاص خودشون رو دارن. مثلا نستد لوپ زمانی استفاده میشه که ما تعداد رکوردهای کمی داریم یا ایندکس های مناسب روی جداولمون تعریف شده. مدل هش زمانی استفاده میشه که تعداد رکوردهای خیلی زیادی ممکنه داشته باشیم یا ایندکس مناسبی تعریف نشده باشه. و مدل مرج زمانی استفاده میشه که ما رکوردهای مرتب شده یا سورت شده داریم. آیا ما میتونیم از اسکیول سرور بخوایم که برای اجرای کوئریمون از چه مدل جوینی استفاده کنه؟ جوابش بله هست، ولی معمولا این مورد نیاز نمیشه، چون اسکیول سرور با توجه به داده های آماری که داره خیلی بهتر از ما میتونه تشخیص بده چه مدل اجرای کوئری بهینه‌تر خواهد. ولی اگر بخوایم این کار رو انجام بدیم میتونیم با استفاده از کوئری هینت و افزودن کوئری هینت به اسکیول سرور بگیم از چه مدل جوینی استفاده کنه. اینجا من با افزودن این کوئری هینت از اسکیول سرور میخوام که الگوریتم قبلیمون رو که با مدل نستد جوینش رو برقرار کردیم با مدل هش جوین این سری جوینش برقرار بشه. ولی همونطور که قبل‌تر هم صحبت کردیم به دلیل استفاده از اپراتور شرطی اور در جوین این کوئری عملا امکانی برای اسکیول سرور برای که بتونه با استفاده از الگوریتم هش و ساختن هش کی های مناسب برابری رو بین رکوردهای مختلف جداولمون برقرار کنه فراهم نخواهد بود و عملا اجرای این کوئری با استفاده از مدل هش امکان پذیر نیستش. حالا اگه بخوایم کوئری قبلیمون رو که با مدل هش اجرا شد این سری صراحتاً به اسکیول سرور بگیم که با مدل نستد لوپ اجراش بکنه چه اتفاقی میفته؟ قاعدتاً ما چون هنوز روی جداول دیتا تیبلمون ایندکسی تعریف نکردیم، برای فیلدهای درگیر جوین ایندکسی تعریف نکردیم، اسکیول سرور مجبور میشه تو مدل نستد لوپ به ازای هر رکورد در جدول اینترمدییت یک بار رکوردهای جدول دیتا تیبل رو بررسی بکنه، در حقیقت از همون ایندکس اسکن استفاده بکنه. خب با توجه به تعداد بالای رکوردها میدونیم که زمان بر خواهد بود و من اینجا حتی برای اینکه سریعتر نتیجه رو ببینم فقط تیکه پایین رو اجرا میکنم. حالا این کوئری اجراش زمان بر خواهد بود و من ویدیو رو با سرعت بالا میذارم که وقت
ویدیومون هم گرفته نشه. خب میبینیم برای 507 رکورد تقریبا 1 دقیقه زمان اختصاص دادیم که در پلن اجرا هم البته اینجا به علت هزینه بالای کوئری اسکیول سرور از پارالیلیسم استفاده کرده که این علامت نشان دهنده اجرای موازی کوئری ما هست و از اپراتور نست جوین استفاده شده، همونطور که خودمون از اسکیول سرور خواستیم این کوئری رو با مدل نست جوین اجرا بکنه که تو این حالت تقریبا ما تو جدول اینترمدییت با تایپ 2 507 رکورد داشتیم که در حقیقت 507 بار الگوریتم نسته جدول دیتامون رو بررسی کرده که 507 رو ضرب در 500,000 رکورد اگر بکنیم به همین تعداد رکوردی میرسیم که اینجا بررسی شده. تا حالا کوئری هامون رو بدون اینکه روی فیلدهای درگیر جوین ایندکسی داشته باشیم اجرا کردیم. حالا میخوایم ببینیم که اگر روی فیلدهای درگیر جوینمون ایندکس ایجاد بکنیم چه اتفاقی میفته. من اینجا روی این جدول ایندکس ایجاد میکنم، روی جدول دیتا تیبلمون، روی ستون کد 1 و کد 2 و روی جدول اینترمدییت بر روی ستون کد ایندکس ایجاد میکنم و یک بار دیگه هم اگه بخوایم وضعیت ایندکس ها رو چک کنیم میبینیم که اینجا بر روی ستون آیدی که از قبل ایندکس داشتیم و بر روی ستون کد هم ایندکس ایجاد شده و بر روی جدول دیتا تیبلمون هم علاوه بر ستون آیدی که از قبل ایندکس داشتیم ستون‌های کد 1 و کد 2 ایندکس ایجاد شده. حالا اگه مجدد کوئری قبلی رو تو شرایطی که ایندکس ایجاد کردیم اجرا بکنیم و ببینیم که آیا تأثیری بر روی سرعت کوئریمون خواهد داشت یا خیر، می‌بینیم که مجددا تغییر ایجاد نشد و برای همون 1000 رکورد ما بالای 2 دقیقه زمان صرف کردیم که اینجا مشخص میکنه مشکل از ایندکس نمیتونه باشه و در حقیقت مشکل در استفاده از اپراتور شرطی اور هست که در جوین استفاده کردیم که عملا امکان استفاده از الگوریتم‌های مناسب با توجه به تعداد رکوردها و شرایط داده هامون رو به اسکیول سرور نمیده و اگر بخواهیم کوئری دوممون رو حالا تو شرایط ایندکس داره اجرا بکنیم میبینیم که این سری شاید حتی یکم با سرعت بهتری هم خروجی دریافت کردیم. اگه یه نگاهی هم به پلن اجرا داشته باشیم میبینیم که کوئری دوم که در مدل قبلی با استفاده از الگوریتم هش جوین اجرا شد اینجا از الگوریتم نستد لوپ استفاده شده به این دلیل که هم تعداد رکوردهای کمی داریم و هم ایندکس مناسب بر روی جدول دیتا تیبل تعریف شده. پس اسکیول سرور اینجا تصمیم میگیره که الگوریتم نستد الگوریتم مناسب تری در این حالت از الگوریتم هش است به این دلیل که هم محاسبات هش نیازمند استفاده از منابع هست و هم نگهداری هش کدها مستلزم استفاده از حافظه به مراتب بیشتری است. اینجا به دلیل وجود ایندکس مناسب الگوریتم نستد در حقیقت با استفاده از اپراتور ایندکسیک به راحتی به رکوردهای مد نظرمون در جدول دیتا میرسه.
دوستان به پایان این ویدیو رسیدیم. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. خوشحال میشم اگر نظری در خصوص موارد مطرح شده دارین با هم به اشتراک بذاریم.